السلام علیک یا ابو عبدالله الحسین. صبحگاهی دهه اول ماه صفر در حرم مطهر حضرت احمد ابن موسی الکاظم شاه چراغ علیه السلام، با سخنرانی حجج اسلام ماندگاری و احمد نژاد و مرسی سرایی مداحان اهل بیت علیه السلام، 19 تا 28 مهر ماه همراه با اقامه نماز مغرب و عشاء، آستان مقدس حضرت احمد ابن موسی الکاظم شاه چراغ علیه السلام. در قرآن می‌خوانیم و لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه. وجود نازنین پیغمبر اکرم و با استفاده از تفاسیر وجود نازنین اهل بیت علیهم السلام برای همه ما زیباترین الگو هستند. ما انسان‌ها تو زندگیمون دنبال الگوی خوب و مناسب می‌گردیم و اگر الگوی خوب پیدا بکنیم حتماً و بفهمیم او زیباترین الگوست، مناسبترین الگوست، قشنگترین الگوست، حتماً از او استفاده می‌کنیم. اما متأسفانه شاخصه ما برای انتخاب الگو دقیق نیست. گاهی وقتا الگویی انتخاب می‌کنیم که ما رو پولدارمون کنه، با مشکل مواجه میشیم. الگویی پیدا می‌کنیم که ما رو مشهورمون کنه، با مشکل مواجه میشیم. الگویی پیدا می‌کنیم که ما رو محبوبمون کنه، با مشکل مواجه میشیم. من میگم الگویی پیدا بکنیم که 3 ویژگی داشته باشه. ما میگیم قرآن میگوید اساسی ترین نیازهای ما 3 است: 1 امنیت و آرامش. امنیت و آرامش نیاز ماست مردم. امروز یکی از گمشده های بشر امنیت و آرامش، پول داره، تخت خوشخواب داره، امکانات آنچنانی داره، ولی آرامش نداره، استراب داره، استرس داره. پس دنبال الگویی بگردیم که راه امنیت و آرامش رو به ما نشون بده. نیاز دوم ما چیه؟ نیاز دوم ما سعادته، موفقیته، تو کارهامون موفق بشیم. خب پس دنبال الگویی بگردیم که راه موفقیت رو به ما نشون بده. 3 نیاز سوممون اینه که ما رو عزیزمون کنه، عزت پیدا بکنیم، آبرومون نره، شخصیتمون له نشه. پس دنبال الگویی بگردیم که به ما عزت بدهد. ببینید با همین 3 نیاز: 1 امنیت و آرامش، 2 سعادت و موفقیت، 3 عزت و آبرو، اینا نیازهای من و شماست. ما میبینیم اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام الگو هستند برای این 3 امر. برای این 3 امر ما اگر پیغمبر و آل پیغمبر، به ویژه امام حسین سلام الله علیه، تأکید میکنم برادرها، خواهرها، بیننده های عزیز، هر کس در حرم سوم اهل بیت داره این برنامه رو نگاه میکنه، ببینید اهل بیت عموماً، وجود نازنین امام حسین خصوصاً، به ما یاد دادن اگر ما پیروشون باشیم و در این عالم اونها رو الگوی خودمون قرار بدیم، آرامشمون تأمین است ولو تو گودی قتلگاه باشیم. از شرایط گودی قتلگاه دیگه سخت‌تر وجود نداشت. روزه نمیخوام بخونم، ولی همه تون شنیدید وقتی امام حسین تو گودی قتلگاه بودن این اتفاق افتاد: نیزه‌دار با نیزه میزد، شمشیردار با شمشیر میزد،
اونایی هم که نیزه و شمشیر نداشتن دامناشون رو پر از سنگ کرده بودن به بدن عزیز زهرا میزدن، ولی همه از امام حسین این جمله رو نقل کردن: الهی رزن به قضائک، یا رزن به رضائک، تسلیما لامرک، لا معبود سواک، یا قیاس المستغیثین. از این آرامش قشنگتر، از این احساس رضایت زیباتر، خب امام حسین علیه السلام داره به من و شما یاد میدهد اگر دنبال آرامش میگردید دنبال ما اهل بیت بیاید، ما الگوی شمایی، ما راه رسیدن به آرامش رو به شما یاد میدیم. خیلی قشنگه ها. امروز عرض کردم تو جامعه ما خیلی از دارندگان و امتیازدارا ثروت دارن، قدرت دارن، ریاست دارن، شهرت دارن، ولی آرامش ندارن. بعضی از ندارهامون هم آرامش ندارن، یعنی هر دو گروه. بعضی از باسوادامون هم آرامش ندارن، بعضی از کمسوادامون هم آرامش ندارن. های گرفتاری جدی ماست، ولی میبینیم وجود نازنین امام حسین سلام الله علیه تو گودی قتلگاه، تو گودی قتلگاه اعلام رضایت میکند، اعلام آرامش میکند. زینب کبرا تو اسارت اعلام رضایت میکند، ما رأیت الا جمیلا اعلام آرامش میکند. امام حسن مجتبی سلام الله علیه تو سخت‌ترین شرایطشون اعلام رضایت میکنن، اعلام آرامش میکنن. بابای نازنین این دو امامزادهی که در حرمشون هستیم، در واقع سه امامزاده و این امامزادگانی که در حرمشون هستیم، بابای نازنینشون توی زندان حضرت موسی بن جعفر اعلام آرامش میکنن: خدایا ممنونتم، از تو مکان خلوتی خواستم برای مناجات کردن. هیچ کدام از اهل بیت شکایت نداشتن از وضعیت خودشون، از سختی ها، هم تو داراییشون اعلام آرامش کردن، هم تو سختی ها اعلام آرامش کردن، که تعبیر قرآن اینه: فسراء و ذراء. خب ما بیایم الگوی آرامشمون رو اینا قرار بدیم، الگوی سعادت و موفقیتمون رو اینا قرار بدیم. امام حسن مجتبی تو برخورد با معاویه ابن ابی سفیان پیروز شدن، معاویه رو شکستنش. معاویه یه هیمنه ای داشت، یه عظمتی برای خودش داشت، یه قداستی داشت، ولی امام حسن سلام الله علیه با مبارزه غیر مستقیم معاویه رو شکستن، معاویه رو وادارش کردن به عهد شکنی. هر کی تو عرب عهد بشکنه یعنی بیناموسی کرده. معاویه رو امام حسن شکستن، یعنی پیروز شدن و خودشون هم شهید شدن. امام حسین شهید شد، ولی با خونش و با فریاد زینب کبری و امام سجاد علیهم السلام یزید رو شکستن، دستگاه بنی امیه رو شکستن. یعنی آی مردم، امام حسین و امام حسن به موفقیت رسیدن، هم تو مبارزه مستقیم هم تو مبارزه غیر مستقیم. امام حسن و امام حسین به عزت رسیدن، اینا گمشله های ماست. در زمان امام حسن سجاده از زیر پای امام حسن کشیدن، امام حسین رو زیر سم اسبان لگدمال کردن، ولی امروز ما میبینیم عزیزترین انسانها در زبان بشریت، در فکر بشریت، در نگاه بشریت وجود نازنین امام حسن و امام حسینن. شما بساط اربعین رو دارید میبینید، این حسین کیست که عالم همه دیوانه اوست. بابا گمشده هایی که ما داریم اینا پیدا کردن، امام حسن و امام حسین آرامش رو تو زندگیشون پیدا کردن ولو تو سخت‌ترین شرایط، سعادت رو پیدا کردن
ولو تو بدترین برخورد با دشمنان سعادت رو پیدا کردن. دشمنان سرسختی داشتن امام حسن و امام حسین، یکی معاویه یکی یزید ابن معاویه. توی اون حجمه‌ای که علیه این وجودهای نازنین شد، آبروشون رو خدا حفظ کرد، عزت بهشون داد. یزید میخواست نام امام حسین، نام امام حسن رو پاک کنه، ولی خدا چه عزتی به این دو سید جوانان اهل بهشت داده. خب حالا حرف من اینه، این الگوهای نازنین ما، پس بخش اول صحبتم تمام شد. بخش اول صحبت ما چی بود؟ بخش اول صحبت ما این است که ما انسان‌ها دنبال الگو می‌گردیم. یک، تو انتخاب الگومون دچار مشکل شدیم. دو، امروز الگوی بعضی از مردم ما و جوانان ما انسان‌های بی حیا دارن میشن، انسان‌های فاسد دارن میشن، فقط به صرف این که شهرت دارن. یه شهرت ملی یا یک شهرت جهانی دارن، جوان ما داره دنبالشون حرکت میکنه. پس معلوم میشه این جوان ما دنبال یه گمشده میگرده، یه گمشده میگرده، گمشدهشو اشتباهی گرفته با شهرت آدمهای عرضم به خدمتتون که در یک بعد یه اتفاقی در زندگیشون افتاده، ولی در همه ابعاد کامل نیستن. پس اگر جوان امروز ما و من و شما دنبال الگو میگردیم، باید الگویی پیدا کنیم که گمشده های ما رو برای ما پیدا کنه. ما گمشدمون آرامشه، گمشدمون سعادته، گمشدمون عزته. ما تو ارتباط با خدا راه درست و خیلی بلد نیستیم بریم سراغ اهل بیت. تو ارتباط با خدا هممون خدا رو میشناسیم، هممون خدا رو دوست داریم، هممون به خدا احتیاج داریم، ولی راه ارتباط با خدا رو هنوز درست بلد نیستیم. هنوز مثل اون چوپونه بعضیامون میگیم تو کجایی تا شوم من چاکرت، چارقت دوزم کنم شانه سرت. هنوز اینجوری بعضیامون با خدا میخوایم حرف بزنیم، خب بلد نیستیم، راهنما میخوایم، الگو میخوایم تو ارتباط با خدا. دو، ارتباط با مرگ. ارتباط با مرگ، هممون قبول داریم یه روزی شطور مرگ در خانه ما میخوابه. دیروز زود داره ولی سخت و سوز نداره. نمیدونیم جوونا زودتر میمیرن یا پیرا، اصلا نمیدونیم. روایت خیلی قشنگی، امام معصوم علیه السلام، ظاهرا امام عسگری هستن اگر اشتباه نکنم، یا امام هادی، تردید دارم، امام معصوم آمده بودن عیادت یک مریضی، مریض حالش بد بود، اطرافیان مریض داشتن گریه می کردن ولی تو صورت امام یه تبسمی بود. راوی میگه من تعجب کردم، اطرافیان مریض دارن گریه می کنن، عشق می ریزن به حال مریضی که در حال مرگه، امام علیه السلام دارن تبسم می کنن. رفتم از امام سوال کردم، آقا جان قربونتون بشم، این مریض حالش خراب، اینا دارن گریه میکنن، شما چرا تبسم دارید؟ فرمودن خب این بنده های خدایی که دارن برای این مریض گریه میکنن خبر ندارن، همشون زودتر از اون میمیرن، او عمرش از همه اینا بیشتره. ببینید ما نمیدونیم مرگ کی سراغ ما میاد. خبر میدن یکی سرطان گرفته، میگیم ای وای طفلی دیگه داره میمیره، بعد میبینیم او 20 سال 30 سال الحمدلله خوب شد، دارو خورد، زندگی کرد، یه آقایی که برای او دلش میسوخ فرداش مرد. سالم سالم. هممون مرگ رو قبول داریم ولی رابطه با مرگ رو بلد نیستیم. خب امام حسن مجتبی به ما یاد میدن چجوری با مرگ رابطه برقرار کنیم. سه، هممون دوست داریم برای خودمون پسنداز کنیم، هممون دوست داریم اما راهشو بلد نیستیم، راهشو بلد نیستیم، نمیدونیم چجوری پسنداز کنیم. بگذارید من از آخری شروع بکنم، رابطه با خودمون.
ببینید الان آقایون، اگر آقایون و برادرها و خواهرها، اگر خیلی خیلی من و شما انشالله عمر بکنیم، انشالله همه تون 120 ساله و بیشترم عمر کنید، ولی معمولا الان عمرها به 100 نمیرسه. تو 80 میلیون جمعیت ایران آمار گرفتن 100 ساله ها 6000 نفرن، آمارشون خیلی بالا نیست دا. تو 80 میلیون 6000 100 ساله داریم و هر سال هم داره کمتر میشه. حالا من و شما فرض میکنیم مردم 100 سال عمر بکنیم، چند دست لباس میخوایم؟ سالی یک دست لباس هم بخوایم میشه 100 دست لباس. سالی یک دست لباس هم بخوایم میشه 100 دست لباس. به نظر شما اگر ما تو 100 سال 100 دست لباس داشته باشیم، تو عالم قیامت چند دست لباس لازم داریم؟ چقدر لباس لازم داریم؟ نمیدونیم. نگید یکی. بله قرآن میگه و لباس و تقوا ذالک خیر. اما میخوام تشبیه کنم دیگه، برای 100 سال 100 دست لباس، برای 1 میلیون سال چی؟ 1 میلیون لباس میخوایم. برای 1000 میلیون سال چی؟ 1000 میلیون لباس میخوایم. ما 100 سال عمر میکنیم، روزی 3 کیلو غذا بخوریم میشه 300 کیلو. برای اون عمر قیامت چند کیلو غذا میخوایم؟ خب حالا چکار کنیم؟ حاج آقا تو کدوم انباری انبار کنیم آذوقه قیامتمون رو؟ تو کدوم انباری انبار کنیم؟ کجا انبار کنیم؟ کجا یه چند تا فرش بخریم که تا قیامت نپوسه؟ کجا آذوقار؟ الان بعضی از مردم به اشتباه احساس کردن خدایی نکرده میخواد قحطی بیاد، رفتن یکم آذوقه خریدن تو زیرزمیناشون قایم کردن، اینا تاریخ مصرف هم داره، فردا باید بریزن دور، به درد نمیخوره، تاریخ مصرف داره. تو کدوم انباری جمع بکنیم برای آخرتمون؟ تو کدوم انباری؟ ما خودمونو دوست داریم، ما میدونیم الان یه مسافرت 3 روزه میخوایم بریم، حداقل یه ساک لازم داریم، لباس و دارو و خوراک و وسایل ضروری، میفهمیم. الان حاجیامون میرن مکه، کلن 1 ماه مکه هستن، 1 ساک بزرگ لوازم برمیدارن برای 1 ماه. بچه‌مون میخواد بره دانشگاه، حالا یا تهران یا اروپا، کلی 2-3 تا چمدون بار دو امراش میکنیم. برای آخرت کجا انبار کنیم؟ چمدون آخرت رو کجا بگذاریم دوز نبره؟ امام حسن مجتبی به من و شما یاد دادن، قرآن به من و شما یاد داده، قرآن به من و شما یاد داده. الله اکبر، چقدر قشنگه، چقدر قشنگه. خدا میفرماید اگر میخواهید آخرتتون از لحاظ مایحتاجتون هیچ مشکلی نداشته باشید، یعنی دلتون به حال خودتون میسوزه، اگه میخواید اونجا، قصه حضرت یوسف رو بذارید اینجا اشاره کنم. همه تون الحمدلله خب چون داستانش رو تماشا کردید در ذهن مبارکتون هست. حضرت یوسف سلام الله علیه فرمود هر کی 7 سال گندم بکاره و گندمشو به سیلوهای ما تحویل بدهد، یه بخشیشو ما تو اون 7 سال قحطی بهش گندم میدیم. خیلی قشنگه، آیاتش هم همه بلدید. هر کی تو این 7 سال گندم کاش و گندمشو به سیلوهای ما نداد، تو اون 7 سال قحطی ما بهش گندم مجانی بگید نمیدیم. حالا خدای یوسف میفرماید آی مردم، اگر تو 7 سال زندگیتون که نسبت به قیامت خیلی کمتر از 7 ساله، تو 7 سال زندگیتون از گندمایی که دارید میکارید که از دنیا مزرعه، حالا آخرتشو بعدش میگم، از گندمایی که دارید میکارید، حقوق میگیرید، دستمزد میگیرید،
لوازم جمع آوری می کنید، اگر یک مقداریشو به من خدا قرض دادید، تو سیلوی ما نگه داشتید، در روز قیامت که قحطی است، هیچ کس نمی تونه چیزی با خودش ببره، ما مجانی بهتون گندم میدیم، امکانات میدیم. همه مردم، مردم مصر باور کردن، مردم مصر باور کردن. هر کسی هم به دستگاه عزیز مصر حضرت یوسف گندم نداد پشیمون شد. حالا خدای من و شما میفرماید، همین آیات اول سوره بقره رو با هم بخونیم بلدید ها. بسم الله الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیه هدن للمتقین الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة. منظور من این تیکه آخره، و مما رزقناهم ینفقون. آی مردم، خدا نگفته همه گندماتونو به من بدید، حضرت یوسف هم نفرمود همه رو به من بدید، فرمود تو این 7 سال که دارید میکارید یه بخشیشو خودتون بخورید، یه بخشیشو بدید ما براتون پس انداز کنیم. شما دیدید تو نمایش، اونایی که به حضرت یوسف سیلوهای گندم حضرت یوسف ندادن، گندماشون چی شد؟ خراب شد. پس گندمای اضافیتون رو بدید دست ما، ما بهتون امانتی نگه میداریم، موقع قحطی به شما گندم مجانی میدیم. خدا هم میگه از رزقتون که بهتون دادم تو دنیاتون مصرف کنید، یه مقدارش رو قرض بدید به من، من بهتون در قحطی قیامت برمیگردونم. خوب گوش بدید، من و شما دوست داریم برای آخرت خودمون پسنداز داشته باشیم، ولی نمیدونیم چی جوری. امام حسن به ما یاد دادن، امام حسین به ما یاد دادن، علی ابن ابی طالب به ما یاد دادن. خدا این حدیث قدسی، این آیات رو خوندم، آیات زیاده راجع به انفاق. یا ایها الذین آمنو، یا آیه 254 بقره رو یادداشت کنید، معرکه آیه. یا ایها الذین آمنو انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیه ولا خله ولا شفاعه. الله اکبر. ای کسانی که ایمان آوردید به من خدا، اگه من خدا رو قبول دارید، یا ایها الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم، از زیادی زراعتتون تو دنیا بدید دست من خدا، بدید من براتون پس انداز میکنم. برای کی؟ من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیه ولا خله ولا شفاعه. او قیامت قحطیه ها، اونجا نمیتونید معامله ای بکنید چون پول با خودتون ندارید، نمیتونید رفیق بازی کنید، خله یعنی رفیق بازی، نمیتونید کسی پارتی بازی بکنه. روز قیامت اینا خبری نیست. بعد ادامهش میفرماید والکافرون هم الظالمون. هر کی این حقیقت رو نبینه، کفر ببرزه، به خودش ظلم کرده ها. حالا خدا جان، از اهل بیت میپرسیم ما چجوری پس انداز بدیم دست خدا؟ خدا اینجوری جواب ما رو میده، الخلق و عیال الله. مردم اگر میخواهید به من خدا قرض بدید من براتون پس انداز کنم، به مخلوقات من بدید، الخلق و عیال الله، به مخلوقات من بدید، به حساب من، من تو دفترم مینویسم. به مخلوقات خدا بدید، دست مخلوقات خدا رو بگیرید. نفرموده المؤمنون ها، همه مخلوقات خدا، چه مؤمن چه کافر. فاطمه زهرا مادر بزرگ این نازنین فرزندانش، و یطعمون الطعام لا حبه مسکینا و یتیما و اسیرا، 3 شب افطاریشون رو دادن به مسکین و یتیم و اسیر. اسیر مسلمون نیست، مردم ها مسلمون نیست، مخلوق خداست.
این خاندان به حیوونا کمک کردن. حیوون انسان نیست، مخلوقه، بگید خداست. این خاندان به درختا کمک کردن. درختا انسان نیستن ولی مخلوق خدا هستن. خیلی قشنگه ها. اگر میخواهید برای خودتون پسنداز کنید، فکر کنید چجوری پسنداز کنیم. اهل بیت بهترین الگوین. اهل بیت بر اساس آیات قرآن میگن بیایید به مخلوقات خدا کمک کنید، در واقع تو صندوق خدا پسنداز میشه. ولی مال خودتونه ها. کدوم آیه میگه مال خودتونه؟ ان احسنتم احسنتم لانفسکم، هر چه کنی به خود کنی، گر همه نیکو بد کنی. خب اهل بیت چجوری برای مخلوقات خدا خدمت کردن، کمک کردن؟ سه مدل. این بخش آخر عرض منه. سه مدل به مخلوقات خدا کمک کردن. یک، تنهایی. ما طلبه ها میگیم مباشرتن. فقیره اومد محضر امام مجتبی، گفت فقر به من حمله کرده. امام حسن هرچی تو خونشون داشتن دادن. مرد شامی به امام حسن جسارت کرد، امام حسن پذیراییش کردن. تنهایی. یعنی گاهی وقتا میگیم آقا هیچ کس با ما همراهی نمی کنه. تنهایی. تنهایی. تنهایی بیایم به مخلوقات خدا کمک کنیم. تو صندوق پسنداز خدا، تو سیلوی خدا جمع‌آوری میشه. موقع قحطی قیامت به ما برمیگردونن. خیلی قشنگه ها. یعنی نگاه نکن تو خونتون، مرد به زن، زن به مرد، پدر مادر به بچه، بچه ها به پدر مادر، شامل این قانون میشن ها. همه بیایم به همدیگه خدمت کنیم. به طرف مقابلمون نگاه نکنیم که به ما تشکر میکنه یا نه. نه، اهل بیت خدمت کردن. آیه قرآن میگه لا نرید و منکم جزاء ولا شکورا. منتظر تشکرم نبودن، منتظر دست درد نکنم نبودن، فقط خدمت کردن. تنهایی خدمت کنیم، یک. دو، مدل دوم چجوری خدمت کنیم؟ تعاونی خدمت کنیم. تعاونو علی البر و تقوا. اگر الان یک گرفتاری تو خانوادمون، تو قوم خیشامون، تو محلمونه، گرفتاری 100 میلیونه، خب یه نفری من ندارم 100 میلیون بدم، ولی 100 نفر جمع بشن، نفری 1 میلیون میتونن بدن. خیلی زور نداره 1 میلیون. 50 میلیونه، 100 نفر جمع بشن، نفری 500 هزار تومان بدن. 20 میلیونه، 100 نفر جمع بشن، نفری 200 هزار تومان بدن. الان تو حرمهای اهل بیت و فرزندان اهل بیت گرفتار زیاد میان. ردش نکنیم، ردش نکنیم. 2-3 نفر جمع بکنیم. آقا گرفتاری این آقا با 100 هزار تومان حل میشه. بیاید 5 نفری، نفری 20 هزار تومان بذاریم، گرفتاری مؤمن حل بشه. این میشه تعاونی. به نظر شما اگر الان هر مشکل داری 10 نفر آدم، 50 نفر آدم دور و برش نفری عددی بگذارن، مشکلش حل نمیشه تو جامعه ما؟ چرا؟ اگه میخوایم روز قیامت ما فقیر نباشیم، پس اندازه دیگه، برای خودمونم هست دیگه. این کمک به دیگران میشه لباسای قیامت ما، میشه فرشای قیامت ما، میشه آذوقه قیامت ما، میشه آذوقمون دیگه. پس یک، تنهایی خدمت کنیم. دو، تعاونی خدمت کنیم. جمعی بارها گفتیم تعاونی بیایم جمع بشیم، بار سبک میشه. سه، مدل سوم چیه؟ لذا اهل بیت گاهی وقتا یه جمعی رو خبر میکردن، خدمت میکردن. امام حسین علیه السلام، امام حسن، اهل بیت جمعی رو خبر میکردن، خدمت میکردن. سومین مدل خدمت چیه؟ دعایی. تنهایی، تعاونی، دعایی. یعنی هر کس گرفتاره ما براش شکار کنیم، دعا کنیم. این دعای قشنگ ما رمضان یادتونه؟ اللهم اشف کل مریض، اللهم اصلح کل فاسد من امور المسلمین. امام حسن مجتبی هر گرفتاری اومد سراغشون، یا تنهایی حل کردن، یا تعاونی حل کردن، یا دعایی حل کردن. این که از دستمون برمیاد.
اگر الگومون امام مجتبی و امام حسین و اهل بیت علیهم السلام، بیایید توی برخورد با پسنداز خودمون به خلق خدا کمک کنیم. قرض میخوایم بدیم، قرآن میگه منزل لذی یقرض الله قرضن حسنا. چی شد؟ خلاصه کنم عرضم رو. ما انسان ها دنبال الگو میگردیم، ولی تو انتخاب الگو اشتباه میکنیم. بهترین الگو اونه که آرامش به ما بده، سعادت ما رو تأمین کنه، عزت هم به ما بده. اهل بیت هم آرامش داشتن ولو تو گودی قتلگاه، سعادت داشتن تو برخورد با دشمنان و تو همه زندگی، عزت هم داشتن. امروز همه دنیا داره شهادت میده، عزیزترین موجوداتن. اگه اینا الگوی ما هستن، تو سه مسئله بیام از ایشون استفاده کنیم: ارتباط با خدا، ارتباط با مرگ و قیامت، ارتباط با پسنداز خودمون. چی مدلی پسنداز کنیم؟ یه آخریشو امشب گفتیم. برای پسنداز خودمون از داستان حضرت یوسف درس بگیریم، به سیلوی خدا قرض بدیم تا در قحطی قیامت به ما برگردونه. خدا میگه هر کی میخواد به سیلوی من از مزرعه دنیاش قرض بده، به مخلوقات من کمک کنه، به مخلوقات من کمک کنه. لذا میشه از دنیا مزرعه الاخره. بیایم باور کنیم خدمت به خلق خدا را. حالا اونایی که تو اداراتن انشالله خدمت کنن، تو دستگاه های اجرایی، قانونگذاری، قضایی، نظامی، امنیتی، شهرداری، دارایی، هر جا هستن. ولی من و شما هم برای آخرتمون نیاز داریم گرهگشایی کنیم از خلق خدا با سه روش: یک، تنهایی، دو، تعاونی و جمعی، سه، دعایی. خدایا به آبروی امام مجتبی، به آبروی ابی عبدالله الحسین، ما را از خواب غفلت بیدار بفرمایید.